Ladies and gentlemen, welcome to this. So guys, دمو هستم و خوش اومدید به چنل دمو سن ریچارد و توی این ویدیو جالب قرار مسلحانه بریم و بانک بزنیم. What؟ در واقع ماجرا از این قراره. یه فتوشاپ آرتیست حرفه‌ای به اسم بنجامین از چنل بنی پروداکشن 3 مدل عکس از خودش در اختیارمون گذاشت و ازمون خواست که هر جور دلمون خواست اینا رو ادیت کنیم. منم یکیشو انتخاب کردم و به ذهنم رسید که باشه یه پوستر جی تی ای وی درست کنم و خب قراره این پوستر رو طوری طراحی کنیم که انگار توش آماده بانک زدن هستیم. البته ایشون توی پوستر تنها نیستن و خودم هم قراره کنارش باشم و همراهیش کنم. طی ویدیو روش ساخت ادیت رو هم بهتون توضیح میدم. پس بدون معطلی Let's go, bitch. خب اولش قراره یکم تیپ و قیافمون رو عوض کنیم. میخوام رنگ لباسش رو نارنجی کنم. واسه همین یه ادجاستمنت هیو اند سچوریشن باز میکنم و تیک گزینه کالرایز رو فعال میکنم و روی رنگ نارنجی تنظیمش میکنم. بعدش هم اینورتش میکنم و با یه براش سفید شروع میکنم به براش کشیدن روی لباس. البته نه همه جای لباس، فقط قسمتایی که زرد هستن. میرم توی بلندینگ آپشنزش و توی قسمت آندرلاین لیر هندل هایلایتر رو میکشم سمت چپ و خب اینجوری ظاهر لباس خیلی بهتر میشه. موقع بانک زدن کسی نباید قیافمون رو ببینه. واسه همین این ماسک خفن رو میارم وسط و با ترانسفورم کردن و مچاله کردنش روی صورتش جاش میندازم. با یه براش سیاه هم این بندای ماسک رو واسش درست میکنم. یه ذره هم با هیو اند سچوریشن واسه شون هایلایت میزنم. و البته زیرشون هم شادو اضافه میکنم تا طبیعی ترشون کنم. یه هیو اند سچوریشن دیگه هم باز میکنم و خود ماسک رو باهاش مشکی میکنم. این رفیقمون به یه اسلحه اتوماتیک هم نیاز داره. واسه همین یه اسلحه خوبی میارم وسط و میذارم روی کولش و با هیو اند سچوریشن رنگش رو تیره تر میکنم. حالا کل لایه ها رو با هم مرج یا یکی میکنم و رفیقمون رو ور میدارم و میذارم توی این محیطی که مثلا قراره توش بانک بزنیم. حالا میرم سراغ سر و ریخت خودم. منتها قبل از هر چیزی با کامرا رو فیلتر رنگ و نور تصویر خودم رو اصلاح میکنم تا از این حالت شتی درش بیارم. A few moments later. وقتی کارم تموم شد با هیو اند سچوریشن دقیقا مثل قبلی رنگ سویشرتم رو قرمز میکنم. A few moments. رنگ کیفم هم از سبز به خاکستری تغییر میدم. قضیه این کیف هم دیگه باید بدونید قراره توش پول جاساز کنی. فکر کنم دیگه فهمیده باشید چرا حالت دستم و ایتو گرفتم. به خاطر اینکه میخوام یه اسلحه اتوماتیک خفنم واسه خودم اضافه کنم. یه خوردم واسه طبیعی تر شدن کار هم به اسلحه هم به لباسم شادو اضافه میکنم.
خب کارم با سر تیپمون تموم شد. حالا من خوش تیپ‌تر شدم یا بنجامین؟ خودم هم قرار میدم کنار دست بنجامین. بعد از اون پشت سرمونم یک عدد ون اضافه میکنم. خب هر کسی واسه بانک زدن به یه ونم نیاز داره. اوکی. یه خودم با هیومن سچوریشن بهش شادو اضافه میکنم. هم طبیعی تر میشه هم با محیط مچ میشه. بعد از اونم یک عدد موتور به تصویر اضافه میکنم به یاد مأموریت The Jewel Store Job. یادش بخیر. واسه اینکه سایه این موتور رو روی زمینم بندازم ازش دوپلیکیت میگیرم و توی بلندینگ آپشنزش رنگشو مشکی میکنم. لایه موتور مشکیمون رو میندازیم زیر لایه موتور اصلیمون و با ترانسفورم کردنش پهنش میکنم کف زمین. و با یک هیومن سچوریشن دیگه حالا ببخشید اگه شاکیتون کردم ولی شادوهای بیشتری به موتور اضافه میکنیم. کلا توی ساخت این تصویر فرض رو بر این گذاشتم که نور داره از این سمت میاد. واسه همین شادوها رو طرف دیگه اجسام اضافه میکنم. حالا وقتشه به تصویرمون یه افکت کارتونی بدیم. اول لایه‌مون رو کانورت تو اسمارت آبجکت میکنم و بعد این فیلترهایی که میگم رو به ترتیب بهش اضافه میکنم. اویل پینت، آن شارپ ماسک با همین تنظیمات، دیفیوز روی حالت آنیسور دراپیک، You want him to do ریدیوس نویز و آن شارپ ماسک. و توی فیلتر گالری فیلتر پوسترج رو با همین تنظیمات بهش اضافه میکنم. همین تنظیمات رو کپی کردم و روی بنجامینم انداختم. روی موتور و ونم همینطور. واسه بک‌گراند هم فقط توی فیلتر گالری فیلتر کات‌اوت رو بهش اضافه میکنم، چون که خب اگه دقت کرده باشید پوسترهای GTA بک‌گراندشون اصلا جزئیاتی نداره و کاملا ساده و مینیمال ساخته شدن. و البته شروع میکنم به هایلایت و شادو اضافه کردن. به این صورته که هایلایت ها رو با ادجاستمنت کرفز اضافه میکنم و شادو ها رو با هیومن سچوریشن 20 ساب شده. و خب همونطور که گفتم فرض رو بر این گذاشتیم که نور خورشید داره از این سمت بهمون میتابه. در واقع خورشید پشتش به ماست. کاملا فراموش کرده بودم. لایه‌مون رو سلکت میکنم و توی بخش مودیفای ناحیه سلکتمون رو تا حدودی اکسپند میکنم. یه لایه جدید زیر لایه اصلیمو باز میکنم و با رنگ مشکی پرش میکنم و خب همین کارمون رو جذاب‌تر میکنه. واسه بقیه‌شون هم دقیقاً همین کارو میکنم.
این تایتل اصل کار GTA V رو هم به گوشه تصویر اضافه میکنم. حالا یه لایه جدید بالای کل این لایه باز میکنم و شورتکات کنترل، آلت، شیفت و ای رو میزنم تا کل لایه‌های پایین توی این لایه با هم یکی بشن و یک کمر رو فیلتر مشتی واسش پیاده میکنم. هنوز تموم نشده. میخوام لوگوهای اختصاصیمون رو هم اضافه کنم. اول لوگوی خودم رو اضافه میکنم و بعد لوگوی اختصاصی بنجامین که خب چون روی لباسش جا نداشت واسه همین روی ماسکش قرار دادم. و اینم از نتیجه نهایی کارمون. میریم واسه بانک زدن. گایز دمتون گرم که ویدیو رو تا اینجا تماشا کردید. اگه خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید و هر نظر و سوال و ایده‌ای هم که داریدم توی کامنت ها واسم بنویسید و چنل رو هم سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی میبینمتون.